شمیم صبح، نکهت گل، آهنگ مرغکان خوشخوان و صدای های های چوپان که پی بانی مال مردم می رود گاه منظره ده را به یادم می آورد. اوان کودکی با همین صدا از خواب برمیخستم و می رفتم به کمک بابایم به دهقانی به صحرا. حالا باشد منظره شهر، صدای رفت و آی ماشین ها و گفتگوی سوداگران از خواب بیدارم میکند تا بیایم پیش شما. درودی ده و شهر را آوردم بیننده های عزیز و فرا رسیدن یک صبح آفتابی را برای هر کدام شما مبارک میگویم. باشد که این روزی زندگیتان، این روزی فعالیتتان چون تابش آفتاب نورباران و درخشان باشد. صبح بخیر بیننده های عزیز.